در دهه‌های اخیر ایران یکی از کشورهایی بوده که بیشترین سرمایه گذاری را در حوزه پدافند هوایی و سامانه‌های راداری انجام داده است. دلیل این موضوع هم روشن است. با وجود تهدیدهای پیوسته از سوی قدرت‌های فرامنطقه‌ای و حضور مداوم هواپیماهای جاسوسی و شناسایی در اطراف مرزهای ایران، نیاز به پوشش راداری مداوم و بدون وقفه برای فرماندهان نظامی حیاتی است. در همین راستا یکی از پروژه‌های کمتر شناخته شده اما بسیار مهم ایران توسعه رادارهای پشتیبان بوده است. این رادارها به طور خلاصه همان چشم دوم شبکه راداری کشور محسوب می شوند. اگر رادارهای اصلی از کار بیفتند یا توسط حملات الکترونیکی و موشکی مختل شوند، رادار پشتیبان به صورت خودکار وارد عمل می شود و خط پوشش دفاعی را احیا می کند. ایران با توجه به تجربه های جنگ 8 ساله و سپس برخوردهای نزدیک با هواپیماهای شناسایی بیگانه به خوبی دریافت که اتکا به یک لایه محدود از رادارها خطرناک است. در اوایل دهه 1380 خورشیدی اولین مطالعات بر روی رادارهای پشتیبان متحرک آغاز شد. این رادارها برخلاف رادارهای ثابت که در ایستگاه‌های مشخص و بزرگ نصب می‌شدند، روی کامیون‌ها یا تریلرهای بزرگ سوار می‌شدند و قابلیت تغییر مکان سریع را داشتند. اما چالش اصلی آن بود که رادار پشتیبان باید هم قدرت کشف مناسبی داشته باشد، هم در برابر جنگ الکترونیک مقاوم باشد و هم بتواند بدون تداخل اطلاعات را با شبکه اصلی پدافندی به اشتراک بگذارد. نسل اول این رادارهای پشتیبان بیشتر برای کشف اهداف در ارتفاع متوسط و بالا طراحی شده بودند، اما با گذر زمان و ورود پهپادهای کوچک و کم ارتفاع، نیاز به رادارهای جدیدتر و پیشرفته‌تر احساس شد. در همین راستا ایران از حدود سال 1395 پروژه‌ای را کلید زد که بعدها به تولید یک رادار پشتیبان پیشرفته با قابلیت‌های چندگانه انجامید. این رادار که نام رسمی آن تاکنون رسانه‌ای نشده، در محافل غیررسمی با عنوان چشم ثانویه شناخته می شود. قابلیت اصلی این رادار توانایی ورود سریع به مدار عملیاتی است. یعنی اگر یک رادار اصلی توسط موشک‌های ضد تشعشع یا حملات سایبری از کار بیفتد، رادار پشتیبان می‌تواند در کمتر از 15 دقیقه در محل مشخص مستقر شود و پوشش راداری از دست رفته را بازیابی کند. برای این کار مهندسان ایرانی سیستمی طراحی کردند که شامل دکل‌های تاشونده، ژنراتورهای کم مصرف و آنتن‌های ماژولار است. آنتن‌ها می توانند بر اساس نیاز عملیاتی تغییر شکل دهند. برای مثال، در حالت کشف اهداف ارتفاع پایین، زاویه تابش پرتو رادار تغییر می کند تا حساسیت بیشتری به پهپادها و موشک‌های کروز داشته باشد. یکی از نکات جالب در این رادار پشتیبان مقاومت آن در برابر جنگ الکترونیک است. برخلاف رادارهای قدیمی که با ارسال امواج قدرتمند اما ساده عمل می‌کردند، این سامانه از الگوریتم‌های پیچیده پرش فرکانسی بهره می‌برد. به بیان ساده، رادار پشتیبان هر ثانیه چندین بار فرکانس کاری خود را تغییر می‌دهد، به طوری که اخلالگر دشمن نمی‌تواند به راحتی آن را کور کند. این ویژگی برای ایران اهمیت فراوانی دارد، چرا که هواپیماهای نسل پنجم مانند F-35 یا F-22 اغلب به سیستم‌های جنگ الکترونیک بسیار قوی مجهز هستند.
نکته دیگر شبکه محوری این رادار است. ایران طی سالهای اخیر با ترکیب سامانه‌های متنوع راداری از رادارهای باند VHF گرفته تا باند X توانسته یک شبکه یکپارچه کشف ایجاد کند. رادار پشتیبان نیز به صورت مستقیم به این شبکه متصل است. به همین دلیل وقتی وارد مدار می شود اطلاعات آن به سرعت با داده‌های دیگر رادارها تلفیق شده و تصویری واحد از آسمان ایجاد می کند. این امر باعث می شود فرماندهی پدافند هوایی هیچگاه بدون تصویر عملیاتی نماند. جذابترین بخش ماجرا شاید قابلیت ردیابی اهداف پنهانکار توسط این رادار باشد. گفته می شود مهندسان ایرانی با استفاده از فناوری باند UHF و پردازش دیجیتال توانستند میزان مقطع راداری اهداف مختلف را با دقت بیشتری محاسبه کنند. این یعنی حتی اگر هواپیماهای رادارگریزی مثل F-35 با پوشش خاص خود وارد منطقه شود، رادار پشتیبان قادر است سیگنال ضعیف بازتابی از آن را استخراج کرده و آن را به عنوان یک تهدید واقعی علامت گذاری کند. این موضوع دقیقاً همان چیزی است که پدافند هوایی ایران در سالهای اخیر به دنبال آن بوده است، یعنی شکستن هیبت فناوری پنهانکاری. در رزمایش‌های اخیر ایران چند بار رادار پشتیبان به طور غیررسمی مورد استفاده قرار گرفت. در یک مورد یک هدف شبیه سازی شده پنهانکار وارد حریم هوایی شد و رادار اصلی عمدن از مدار خارج شدند تا سناریویی واقعی ایجاد شود. تنها ظرف 10 دقیقه رادار پشتیبان جایگزین شد و توانست هدف را آشکار کند. فرماندهان حاضر در رزمایش این عملکرد را گام بلند ایران به سوی امنیت پایدار آسمان توصیف کردند. از نظر فنی این رادار پشتیبان توانایی پوشش تا شعاع 400 کیلومتری را دارد و می تواند اهدافی با سطح مقطع راداری بسیار کم را شناسایی کند. سرعت بروزرسانی اطلاعات آن نیز بالاست. هر 3 ثانیه یک بار تصویر جدیدی از آسمان ارائه می دهد. همچنین به دلیل طراحی بومی ایران می تواند به راحتی نرم افزارها و الگوریتم های جدیدی روی آن پیاده کند. به عبارت دیگر برخلاف رادارهای خریداری شده از خارج، این سامانه محدود به فناوری خاصی نیست و می تواند به مرور ارتقا یابد. بعد از رونمایی محدود این رادار، برخی تحلیلگران خارجی اظهار داشتند که ایران عملاً با ایجاد چنین چشم دوم قدرتمندی احتمال کور شدن پدافندش در حملات اولیه دشمن را به شدت کاهش داده است. در دکترین نظامی آمریکا اولین مرحله هر حمله نابودی شبکه راداری دشمن با موشک‌های ضد تشعشع و جنگ الکترونیک است. اما حالا با وجود این رادار پشتیبان، حتی اگر موج اول حمله موفق باشد، ایران میتواند خیلی سریع سامانه‌های جایگزین را وارد مدار کند و پوشش راداری را بازسازی نماید. این یعنی عنصر غافلگیری برای مهاجم به شدت کاهش می‌یابد. در یک نگاه کلی، رادار پشتیبان ایران نه تنها یک سامانه جانبی نیست، بلکه به نوعی ضامن بقای کل شبکه پدافند هوایی محسوب می شود. تصور کنید کشوری قصد حمله داشته باشد و برنامه ریزی کرده که در 20 دقیقه اول همه رادارهای اصلی ایران را نابود کند. حالا با حضور رادار پشتیبان این نقشه از اساس بی اثر می شود، زیرا شبکه پدافندی در عرض چند دقیقه دوباره فعال خواهد شد. همین موضوع می تواند مهاجم را از شروع جنگ منصرف کند، چرا که هزینه ها و ریسک ها چندین برابر می شود. در آینده انتظار می رود ایران این رادار را به صورت گسترده در سراسر کشور توزیع کند، به ویژه در مناطق مرزی و نقاط حساس صنعتی و نظامی. حتی احتمال دارد نسخه کوچکتر و تاکتیکی از آن برای پشتیبانی یگانهای متحرک زمینی ساخته شود. به این ترتیب یک لایه جدید و ناشناخته به معماری پدافند هوایی ایران اضافه خواهد شد، لایه‌ای که می تواند توازن قدرت منطقه‌ای را پیش از پیش تغییر دهد.
اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.